دوستان عزیز، خیلی خوشحالم که یک بار دیگه فرصتی پیش اومده تا با هم باشیم و سوال دیگه ای رو پاسخ بدیم. سوالی که این دفعه دوستانمون آماده کردن برامون این هست که چه کنم دیگران به هم احترام بگذارن؟ من هر کاری در رابطه می کنم در نهایت رها می شم و منو می زارن و میرن. ببینید، احترام گذاشتن چیزی هست که ما خودمون درخواست میکنیم از بقیه، اما نه کلامی، در رفتارمون. یعنی چی؟ یعنی اینکه آیا خودمون به خودمون احترام میذاریم؟ در مورد خودمون چجوری حرف میزنیم؟ ببینید، اگر ما خودمون به خودمون احترام نذاریم، دیگران قرار نیست به ما احترام بذارن. ممکنه انجام بدن، چند بار احترام بذارن، ولی در نهایت ما عادتشون میدیم که بهمون توهین کنن یا ازمون سوء استفاده کنن. دقت بکنیم که چگونگی که ما در مورد خودمون صحبت میکنیم خیلی تأثیر میذاره تو اینکه دیگران با ما چگونه صحبت کنن. اگر ما داریم در مورد خودمون به شکل منفی صحبت میکنیم، یا هر اشتباهی که میکنیم یا هر کاری رو که میکنیم خیلی زیاد روش توقف میکنیم، کلمات منفی استفاده میکنیم. مثلا اگه من یه چیزی رو اشتباه بکنم، میگم که من خیلی خنگم، نمیتونستم این کار رو بکنم. خب بقیه اگر به ما بگن چی میشه؟ چهار بار وقتی در مورد خودم بگم، بار پنجم ممکنه کسی دیگه ای به من بگه. در نتیجه بیایم ببینیم که چه کلماتی رو برای خودمون استفاده میکنیم، چجوری در مورد خودمون صحبت میکنیم، اونها رو تعدیل کنیم. یه تمرین همینجا بهتون میدم. بیاین چیزای منفی رو در مورد خودتون بگین، چیزای منفی که توی خودتون میبینین، و بعد در مورد خودتون چیزای مثبتی که میبینید و میگین. اگر چیزای منفی که میگین خیلی سریعتر و بیشتر گفتین، مفهومش اینه که ارزش شخصیتون کم هست. برین رو ارزش شخصی خودتون کار کنید، نکات مثبتتون رو ببینید. بعد تمرین دوم، نکات مثبت یکی از اطرافیانتون رو بگین و بعد نکات مثبت خودتون رو هم بگین. ببینید که اگر دارین نکات مثبت دیگران رو سریعتر میگین و بیشتر میگین و دقیقتر میگین و نکات مثبت خودتون رو کمتر، باز همین اتفاق افتاده و ما دچار بی‌ارزشی شخصی هستیم و روی این باید کار بکنیم. نکته دیگه این که آیا ما سرویس اضافه به دیگران میدیم؟ اگر سرویس اضافه داریم میدیم، ببینیم برای چی داریم این کارو میکنیم. احتمالاً از جایگاه بی‌ارزشیمون هست. تو خوبی، من در خدمت تو هستم. اگر سرویس اضافه است، ما در مورد خدمت کردن یا در مورد اینکه آگاهانه انتخاب میکنیم که بریم حتی جونمون رو برای یکی دیگه بدیم صحبت نمیکنیم. ما در مورد این صحبت میکنیم که عادت داریم به اینکه سرویس بدیم، و زمانی که ما عادت داریم که سرویس بدیم، اتفاقی که میفته این هست که خودمون رو نمیبینیم، خودمون رو در جایگاه بی ارزشی نگه میداریم، و وقتی در جایگاه بی ارزشی هستیم، دیگران هم ما رو بی ارزش میبینن و کم کم از ما توقع دارن که سرویس های بیشتر و بیشتر و بیشتر بدیم و به خودمون اصلا توجه نکنیم. و همینجا باز یک تمرین رو میدم. ببینید که آیا شما میتونید از دیگران درخواست کنید که کاری رو برای شما انجام بدن؟ اگر نمیتونید ولی دیگران خیلی راحت میتونن از شما درخواست کنن، اینجا همون جاییه که باز دچار بی‌ارزشی شخصی هستید و به خودتون احترام نمیذارید. مثلا اگر کسی به شما بگه که میشه مثلا یک لیوان آب به من بدی، ولی شما هرگز نمیتونید به اون آدم بگی یه لیوان آب بده، نگاه کنید ببینید که از چه جایگاهیه. تو رابطه‌های خیلی نزدیکتر، اگر یکی به شما میگه که مثلا بلوز من رو بشور، اگر که شما با کمال میل قبول میکنید و خوشحال میشین، ولی خودتون هیچ وقت نمیتونید ازش این درخواست رو بکنید، باز شما دچار بی‌ارزشی هستید. نگاه کنید، قضیه نیست که به محض اینکه اون بگه این کارو برام بکن، من بگم تو هم این کارو بکن. نه، ما معامله نمیکنیم. من کل قضیه رو دارم بهش اشاره میکنم که اگر شما جایی هستید که آدما اجازه نمیدن به خودشون که حد رو نگه دارن، پس اینجا شما دچار بی‌ارزشی هستید. اگر جایی هستید که بقیه میتونن از شما درخواست بکنن ولی شما نمیتونید که درخواست کنید چیزی رو، در اون صورت شما با خودتون صادق نیستید. چی میخواین توی رابطتون از اطرافیانتون؟ چی میخواین؟ آیا در موردش صادق هستید؟ و آیا میتونید نبگین اگر به شما چیزی گفته شد و شما نمیخواین انجام بدین؟ آیا خودتون رو مجبور میکنید انجام بدین یا نه، به خودتون اجازه میدید که نبگین؟ یادمون باشه که از کودکی ما یاد گرفتیم که نگفتن مساویه با دوست نداشته شدنه، در حالی که الان این نیست. ما بدونیم که ما اجازه داریم که نبگیم. جایی که نمیخوایم کاری رو بکنیم میتونیم نبگیم، اما اگر جایی میتونیم آره بگیم و نبگیم، اینجا داریم خودخواهیمون رو زندگی میکنیم.
پس مسئله ای رو در نظر داشته باشیم. نگفتن جا داره. اگر جایی من نمیخوام کاری رو انجام بدم و نه نمیگم، این نشونه عدم اقتدار من هست و مشکل من این هست که در دراز مدت به من احترام نمیذارن و از من فقط توقع دارن. اما اگر جایی میتونم آره بگم و نه میگم، یعنی با تمام اصول من میخونه و بازم من نمیگم، اینجا خودخواهی منه، چون میتونم آره بگم و نه میگم. پس توی هیچ کدوم از اینها ما اگزاجره نمی کنیم، اغراق نمی کنیم، بلکه هر چیزی رو جای خودش استفاده می کنیم و به این شکل می دونیم و مطمئن می شیم که به خودمون داریم احترام می ذاریم. اگر از خودمون توقع زیادی داریم برای اینکه همه رو راضی نگه داریم، دوباره دچار بی‌ارزشی شخصی هستیم و دوباره این فضا و حریم احترام گذاشتن شکسته می شه. پس خواهش میکنم به این نکته ها توجه بکنیم و با انجام دادن این نکته ها و توجه کردن به اینها باعث بشیم که دیگران به ما احترام بذارن و احترام شخصی خودمون رو برای خودمون و با خودمون حفظ کنیم. میتونیم دایره لغاتمون رو بیشتر کنیم، نکات مثبتمون رو بدونیم. اگر سخته براتون که بدونید، میتونید یه تکست بدید به دوستانتون، بگین لطفاً هر کدومتون یه دونه نکته مثبت من رو به من بگین. بذارین تو فضای مثبت بمونید. بذارین ببینید که کی هستید و با ارزش هستید. و میتونید حتی هر روز یه نکته مثبتی رو از خودتون بگین برای خودتون. اگه براتون سخته هنوز جلوی دیگران برین اذعان کنید که خوب هستید و نکات مثبتتون رو بگین، بنویسیدش رو دفتر برای خودتون. این ذهن خودتون رو تغییر میده. یادمون باشه اگر ما خودمون رو خوب ندونیم، نمیتونیم انتظار داشته باشیم که دیگران ما رو خوب بدونن. در اون صورت حتی اگر اطرافیانمون شروع کنن از ما تعریف کردن، ما شروع میکنیم نظرشون رو برگردوندن به اینکه نه اشتباه میکنیم، من خوب نیستم، نگاه کن. در واقع اگر من خودم باور نداشته باشم که خوبم، حتی اگر کسی بگه من خوبم، من سعی میکنم غلطش کنم و بگم نه اشتباه میکنی. ببین این به طور مثال، اگر که به شما بگن، مثلا به من بگن چقدر زیبا شدی، من میگم او نمیبینی دماغم رو، به این گندگیه. خب این مفهومش این هست که من هنوز خودم رو دوست ندارم، هنوز خودم رو همینطوری که هستم دوست ندارم. اگه به من بگن که چه غذای خوبی درست کردی، من میگم او نمیبینی که غذا شور شده، ببخشید که اینطوری شد. یا اگر به من بگن که چقدر خوب رانندگی کردی، آره اونجا فقط خیلی بد ترمز زدم. ببینید هر کاری که کسی بخواد از ما تعریف کنه، ما میریم شروع میکنیم عکسش رو گفتن برای اینکه مبادا اونها فکر کنن که ما خوبیم و اون وقت انتظار داریم که هنوز به ما احترام بذارن. احترام گذاشتن به خودمون و خوب صحبت کردن در مورد خودمون باعث میشه که دیگران هم به ما احترام بذارن و در مورد ما خوب صحبت کنن. و وقتی که شما با ارزش هستید، هیچ دلیلی نداره که کسی شما رو ترک کنه، مگر خودش تو فضای بی ارزشی باشه. ولی اگر برای سرویس های شما اومده، مطمئن باشید که یک روزی ترکتون میکنه. مواظب خودتون باشید و همیشه با احترام به خودتون و با عشق به خودتون زندگی کنید و بهترین کلمات رو برای خودتون استفاده کنید. عاشقتونم.